دوستا السلام علیکم. این وقت ما در دفتر نیشنل پارتی علمدار روड موجود هستم. اینجی سرکرده رهنمای از نام موجوده دکتر رمضان صاحب سایره دادیم خوارمو امین شیشته که ناس طرف نیشنل پارتی بله مخصوص نشست خواتین قافسا چی جمع شده اردشونی دمی مایا که دمنکل پارتی نام از نا سر فهرست است. حالی ما شمار که از نام میلاونم کوشش مونه که یک ریزه انتریو شونه گپ شپ شونه خیالات از نار شما کوشش مونم بیرسندانم اینا برای مردم، برای جوانا، برای اهل علاقه، برای انتخابی حلقه چری بسیار کلان حلقه اینج مختلف قوما میشنه گلدسته هر حلقه کویتا دیگه برای تمام مردم خلق خدا اینا چی خیالات دارن دیگه امور ما کده شما کوشش مونم که از نا انتریو کده شما شیر کنی ولی یک کم انتظار دیگه میخوایا بس شمار کده میس سایره میلاو منی دوستا پیشی دادی خمادور پیش خواه خو اینا سرفخری از موستم میس سایره تعلق از ناز علمدار روड است و اینا را نیشنل پارتی برای مخصوص نشست خواتین ټیکټ هم داده باقی گواه که کوچ نیشنل سلام علیکم دادا خوب هستین بخیر جان شمجورا ای خیال سیاست از کجا اما چطور د سیاست हमारे شو داده वहाँ पर मैं इसके यूनिवर्सिटी पढ़ा हुआ था ठीक है और डेली वेजेस तो दिखा और उनकी कभी टीचर में मुझे कुलीग में मस्ती नानी कभी जना बस मोनी शिष्टी डिस्कस मुकदे सियासत ना उन्हें को उनकी नेशनल पार्टी हमारे बस उन्हें मेरा वो तक ना मुतारिफ कराओ कर या उनकी बहुत बाकायदा शमूलियत में कराओ कर बस कुछ कर साइड में आना इनकी दी देखने का नहीं बस मसाइल की कौन शु बिस्यार इसका باید شموی طریق داشته باشید از طرف خواتین که آوازشون جور شده نه باید نیشنل پارتی مضبوط پارتی است دکتر مالی بلوچ چیرمن چی است اور بسیار زیاد اونا میخواهند که از قوم پیشوایا و در استریم لاین باید سیاست کنه بزامی دیگه بایشی بزمانه موتیویت کنه گفتم واقعی می اینترست کی بنی از طرف زنای موی تدریس است اونا هم گفتگان شما تعلیم یافته این تیزی یافته این بسیار زیاد और खूब अच्छा मान ठीक है शुरू में तालीम याफ्ता तहजीब याफ्ता लेकिन सियासी शऊर मनी जनाई में बिस्यार ज़्यादा कम है बस अमी स्टेट में मोबाइल को दूँगा हमारे दूँगा कि खुद में वही सियासी शऊर हासिल करने दोबारा दिया और बने जनाई को सियासी शऊर रद्दान करूँगा बस अमी अवलना सियासी पार्टी एक ज्वाइन में एप्लीकेशन सियासत करें नहीं अमी अवलना नेशनल पार्टी है जो और सियासत حالی شنیده که شما تیکیت هم میلاو شده تیکیت هم بخشی مخصوص نشست دیگه در قیادت دکتر رمضان هزاره اینا دیگه ما جواب میکنه از نام مطابق شروع من نیشنل پارتی باز اینا دیگه بیارای و مرزان سپورت کرد دیگه ما تشکر اونم از اینا و در قیادت دو کاندیدیتس مورا که میلاو شده امیدوار مورا تیکیت در چیزی اسنا در قیادت اسنا در رهنمایی اسنا ولی مخصوص نشست مرا تیکیت میلاو شده ماشاءالله مبارک باشه دست تیکیت دیگه انشالله که بخیر شما در اسمبلی رفتین اونجا کو ماحول دیگه است سوچ انسان بدلی میشه انسان کم سامراج ولی سامراج جور میشه بس از او بعد که دوام تعلقات با میتر میلین یا کم منکرش چینجز مایا نه دیگه باید که ما مطابق سوچ از ما لیدر او خوب لیدر است که ولی عوام ایزیلی اکسسیبل باشه ماشاءالله بس ما امیر میخوایم که ما که دوام کمیتری کنکت باشیم انشالله سیت اردو نوردو بردو این بعد کم است اول بالنسبه لي كنت افتخار است اولنا فيميل بني علمدار روड की ऐसी ग्रो वाला पार्टी مرتکب می‌نوشته از قیادت دکتر رمضان هزاره بسیار خوب بس شما برای جوانای با پیغام به ذریعه ویدیو چینل از ما چی میدیم که اونا سیاست بایا یا نه و چی قسم سیاست کنه مثل که من کلی علاقه از مو مذهبی سیاست است بعضی قوم پرستانه سیاست است دیگه اینا شما چی مشوره میدیم که جوانای از مو چی قسم سیاست کنه اول خستما ولی معمیر میگم که جوانای این بیماری قوم است امیدانی پیش رفته نسل را پیش مبرا و ترقی میدیم ما می پیغام میدم از اینجا خصوصا خواهرای خورایی دختری قوم ما می پیغام میدم که باید استریم لاین باید سیاست کنه और चल कि मुमी करने की इमरोज़ अगर वो दबे रोटा बदल मुश्किल बड़े बुनियादी हकूक़ को अभी दरनाए वो ज़नाई ही कामयाब करें बस चल कि वो दबे बड़े सही दले
स्ट्रीम लाइन हमदा मो حقوق خورا حاصل نکنیم چرکی مو بنیادی حقوق مو مسائل مو بسیار زیاد است دمزی لاین امدا ما اسپیشلی چرکی گفتم شده که شما را یاد داریش لیکن دینجی ولی از مگر مو ولی مزی سابقا منیستر اختو کنی که از مگر مو سوال کنی که شما چرا ایتر نکنیم ولی ترقیاتی قوم ترقیاتیش چرا کام نکنیم ولی ترقیش اونامی رو که شما را یاد داری که بس ما همان بالکل مر یاد داری که مرا تعلیم ما یاد ده مرا شعور ما یاد ده که امروز ما روی شما استاد استم و درون سوال بودم که شما بله ترقی قوم چیز کارا کنیم همین تر ما مگم تعلیم یافته دکترا رو مگم برای خورا که پیش باین و حقوق خورا بفهمین و حاصل کنیم. ماشاءالله سایرا خوارمو بزینالیش از نیشنل پارتی ماشاءالله سه تیکت هولدر هستین یک برای نیشنل اسمبلی برای صوبایی اسمبلی دکتر صاحب هستا دو صوبایی خود مخصوص نشست شمار نمیشه نه این هستا قومی اسمبلی از ما صوبایی اسمبلی مخصوص نشست سه مشان سه تیکت هولدری نیشنل پارتی هستین تر منکل شیشتیم که بعد از بودو شما برای علاقه سی مراد تمام چیزا علاقه شما انتخابی شما برای ازنا مطلب چی کار انجام دادنی است انشاءالله بالکل مو ابي 3 روز 5 روز مسلسل مو الكشن كامبين كدي روت راتي بس بسیار زیاد پوزیتیو ریسپانس میلاو شد دیروز ما من جلسه خودم میگم زدم که از طرف قومای گل ما بسیار زیاد خوب ریسپانس میلاو شد اونا امام گفت ما خود مستو بخشی مخصوص نشست مرتکب میلاو شد بسیار زیاد خوشحال میشد خاصه پر فیمیل اونام گفتگان ما گفتم بخیر اگر سیت بردی موضوع کی پیش یک مرد بودی مسئله بودی پیش یک زن بودی بسیار زیاد خوب میشه بهتر میشه دیگه بس امیر ما منشور مردیدین چه منو نکات ولی منشور است امیر ما پیغام میدم زلیزی ویدیوشم که منشور مرا بخوانین پورا قوم را پورا قومای گل خورا ما امیر پیغام میدم خصوصا نوجوانای خورا که شما منشور مرا بخوانین نو نکات ولی منشور است منی زو یک پوینت مو میلاو نمیشه شما که مو بلیزو کمیشن نگفش زده باشی بالکل تمام ټوټلی طور په انتر منشور است که واقعی که یک بلی درد قوم مخرج و واقعی قوم را طرف ڈیولپمنٹ مخرج ماشاءالله سایرا دادیما از اینا یک آخری سوال مونم از خوار خو ای سیاست کد نفرت خوب معلوم میشه یا کد تنقید خوب معلوم میشه تنقید برای تعمیر تنقید برای اصلاح اور من کل شي قبل دلایل شد زده شونه د دوکری و غیره نشنه مثل که در دیروزنه جلسه شما دکتر صاحب بسیار سرکار بود دیروز بود که پری روز بود جلسه شما لازم زیباره شما چی میگین که آیا خوب معلوم میشه ایتر یا نه کم چینج باید کم برداشت صبر و غیره بالکل صحیح میگین گفتم شده که تنقید باشه تنقید برای تنقید نباشه تنقید برای تعمیر باشه برای اصلاح باشه دیروز که این گواز زده شد من جلسه مو امیر گفتنی بودی امیر آگاهی دادنی بودی قوم را که بیدار شین دزی خوابی غفلت نباشین که یک منیستر ممایا او کارشی نیست که روتا را پخته کنه نالیا را جور کنه اصل کارش چیز باشه مقصد چیز باشه ترجیحات چیز باشه اصل بنیاد مو بیسیک چیز کا بس ترجیحات یک لیڈر کی ترجیحات چیز باشه او صرف امو چیز را بگیره که از طرف ملاو مشترکی کمیشن صرف باشه یعنی ولی ترجیحات ډیپند نه کی لیډر ترجیحات چیز است دیگه ما امیر میگم که اگر مو گبار زدیم د جلسه امیر کی عوام کم انیشی اورنس باشه شعور بایا اور بیدار شونه اور بفهمه سیاست را یک لیډر ټیم کی انتخاب کدو کی مور اور بفهمه کی مو نماینده خود کدام نماینده خوددانی د اسمبلی کی او واقعی یک تعمیراتی سوچ داشته باشه که قوم را پیش ببره نه که دمنی 4 دیواری بند بده آیسولیت ماشاءالله اینا بود سایره دادیما از طرف نیشنل پارتی برای مخصوص نشست خواتین تیکت هولدر هستند بالخصوص برای جوان طالب علما دخترویا یا بچیچایا اونا را ما دستبسته گزارش مونم که نمی روزه است 15 نفر 20 نفر هرچند دوستاین محله والاین گروپ جور کده د جانزی کندیدیتا باین از نا سوال کنین از نا پرسان کنین منشور شی پرسان کن مینوفیسٹوی پارتی شی پرسان کنین سوچ خودون از نا را پرکاو کن ورق کنین اور اینا را بگین که شما بخیر جید کدین بس بعد از جید شما چیز کار کدنین بس اونا را دگیر خو ریکارد بیلین
مستخدم بله کاغذ لیکه کده و دستخطای از ناره بگیرین و ویدیو جور کنین به طور ثبوت. اگر صبح روز اینا کار نکرد، این سیاسی حق شما ایمن سیاسی و اخلاقی جرأت پیدا کنین، یعنی کار شما کردین. بسیار تشکر. خدا حافظ شما.